هدف از طراحی یک سازه و یا عضو سازه‌ای تأمین ایمنی کافی برای اون ضمن رعایت مسائل اقتصادیه. اساساً ما یه عضو سازه‌ای رو طراحی می‌کنیم تا در برابر بارهای وارده و تحت انواع شرایط محتمل از پایداری و مقاومت کافی برخوردار باشه. به چند دلیل مختلف تعیین دقیق شرایطی که ارزیابی ایمنی سازه توی اون شرایط باید صورت بگیره امکان پذیر نیست. لذا معمولا برای تأمین ایمنی کافی باید شرایط بارگذاری رو تا حدودی دست بالا و مقاومت اجزا رو تا حدودی دست پایین در نظر بگیریم تا ضریب اطمینان کافی در برابر شرایط واقعی تأمین بشه. به پروسه تدوین روش مناسب برای تعیین مشخصات اعضای سازه و همچنین ضرایب اطمینان روش طراحی میگیم که توی این جلسه میخوایم درباره اون صحبت کنیم و با انواع روش‌های طراحی بر اساس آیین‌نامه بتون آمریکا آشنا بشیم. سلام، من محمد هستم و اینجا هم کانال یوتیوب عمران هست و من هر هفته آموزش‌های درباره طراحی سازه‌ها اینجا منتشر میکنم. اگر دوست دارید که با من و بقیه توی این مسیر همراه باشید، توی کانال سابسکرایب کنید و اون دکمه زنگوله کنارش رو هم بزنید تا به محض انتشار ویدیوهای جدید مطلع بشین و تشریف بیارید آموزش‌های جدید رو ببینید. به طور کلی دو روش اصلی برای آنالیز و طراحی انواع سازه‌ها و به خصوص سازه‌های بتون مسلح وجود داره. روش تنش مجاز که تحت عنوان روش تنش بهره برداری هم شناخته میشه و روش طرح مقاومت که تحت عنوان روش طرح مقاومت نهایی هم معرفی میشه. این روش در واقع مشابه روش طراحی بر مبنای ضرایب بار و مقاومت هست که برای طراحی سازه‌های فولادی از اون استفاده می‌کنیم. این دو روش طراحی در واقع روش‌هایی از روش طراحی در حالات حدی هستند. با این تفاوت که توجه اولیه بر حالت‌های حدی نهایی هست و حالت‌های حدی بهره برداری پس از تکمیل طرح اصلی کنترل میشن. روش تنش مجاز یه روش قدیمی برای طراحی سازه هاست که تا قبل از سال 1956 به عنوان تنها روش طراحی سازه های بتون آرم مورد استفاده قرار می گرفت. در این روش رابطه اساسی مورد استفاده به این صورت در نظر گرفته میشه که بر اساس اون در هر مقطع تنش های ایجاد شده حد اکثر باید کوچکتر و یا مساوی با تنش های مجاز باشه. توی این رابطه تحلیل سازه بر اساس روش تحلیل الاستیک خطی صورت میگیره و بر اساس اون تلش‌های داخلی در هر مقطع مشخص میشه و بعد از اون با استفاده از روش‌های کلاسیک مقاومت مصالح که مبتنی بر رفتار خطی مصالح هست، تنش‌های حداکثر در هر مقطع از سازه تعیین میشه. بارگذاری توی این روش بر اساس بارهای بهره برداری یا همون بارهای سرویس انجام میشه. توی این روش تنش‌های مجاز از تقسیم کردن تنش‌های مقاوم به دست آمده بر اساس روابط آیین‌نامه‌ای بر عدد ضریب اطمینان که اون هم توسط آیین‌نامه مشخص میشه به دست میاد که این ضریب عموماً بین 1.5 تا 2.5 در نظر گرفته میشه. تو سالهای اخیر به نوعی روش تنش مجاز از اکثر آیین‌نامه‌ها حذف شده و روش حالات حدی جایگزین اون شده. طبق تعریف حالات حدی به شرایطی گفته میشه که اگر تمام یا بخشی از سازه به هر یک از اون حالتها برسه قادر به انجام وظایف خودش نخواهد بود و به اصطلاح میگیم که به حالات حدی رسیدیم. بر اساس کتاب آقای دکتر وایت حالات حدی برای یک سازه بتون آرمه رو میشه به 3 گروه اصلی تقسیم بندی کرد: حالات حدی مقاومت، حالات حدی بهره برداری و حالات حدی ویژه. طراحی در حالتهای حدی یک روش طراحی مبتنی بر مفاهیم احتمالاتیه که احتمال شکست یک سازه رو میشه با برآورد کمتری از مقاومت اون و تخمین بالاتری از اثرات بار و اطمینان از اینکه مقاومت طراحی بزرگتر از مقاومت مورد نیاز هست انجام داد. همونطور که چند دقیقه پیش گفتم در طراحی سازه‌های بتون آرمه بر اساس آیین‌نامه بتون آمریکا این روش حالت حدی رو تحت عنوان روش طرح مقاومت یا طرح مقاومت نهایی میشناسیم.
و در طراحی سازه‌های فولادی به اون روش طراحی بر مبنای ضرایب بار و مقاومت میگیم. بر اساس بند 4.6 ACI 318-25 در روش طرح مقاومت شرایطی رو فراهم می‌کنیم تا مقاومت طراحی عضو در هر مقطع بزرگتر یا مساوی مقاومت لازم تحت ترکیب‌های بار با ضریب بشه و در واقع تلاش می‌کنیم که این رابطه همواره برقرار باشه. توی این رابطه مقاومت طراحی از ضرب کردن ضریب کاهش مقاومت در مقاومت اسمی به دست میاد. ضریب کاهش مقاومت یک ضریب کوچکتر از یکه که برای جبران مواردی مثل احتمال مقاومت کمتر یک عضو بر اساس تغییرات ممکن در مقاومت مصالح مورد استفاده و ابعادش، دقیق نبودن معادلات طراحی، اهمیت عضو در سازه و مواردی از این دست در نظر گرفته میشه. لیست کاملی از انواع ضرایب کاهش مقاومت توی جدول 21.2.1 موجود هست که تو فصلهای آینده برای طراحی اعضای مختلف خیلی از اون استفاده میکنیم و توضیحات بیشتری رو درباره این جدول حتما در آینده بهتون میدم. پس فعلا درباره این جدول نگرانی خاصی نداشته باشین. منظور ما از مقاومت اسمی مقاومت یک عضو و یا مقطع هست که بر اساس روش طرح مقاومت و با استفاده کردن از روابط موجود در فصلهای مختلف آیین‌نامه برای اعضای مختلف محاسبه میشه. از طرف دیگه مقاومت لازم برای اعضا و سازه با استفاده از انواع روش‌های تحلیل مجاز سازه‌های بتونی که توی فصل 6 ACI درباره اونها به طور کامل صحبت شده و همچنین با در نظر گرفتن ترکیبات بارگذاری موجود توی فصل 5 که بر اساس آیین‌نامه بارگذاری آمریکا یا همون ASC7 هست تعیین میشه. در واقع یو مقاومت مورد نیاز هست که از تحلیل سازه تحت بارهای بازضریب به دست میاد. این رابطه‌ای که در موردش صحبت کردیم یک فرم کلی از روش طراحی بر اساس روش طرح مقاومت یا همون طراحی بر روش حالات حدی هست که برای کنترل‌های مربوط به لنگر خمشی، نیروی برشی، لنگر پیچشی و نیروی محوری فشاری تو فصلهای آینده اون رو به این شکل‌هایی که اینجا براتون نوشتم هم می‌بینید. اگر مطالب این جلسه براتون مفید بوده ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید و اون رو برای دوستانتون ارسال کنید. اگر در مورد مطالب این جلسه هم سوالی دارید توی بخش کامنت ها حتما بنویسید. من سعی میکنم در اولین فرصت جواب سوالتون رو بدم. همطور هم که قبلا قولش رو بهتون داده بودم تو جلسه آینده میخوایم درباره تبدیل واحدهای مختلف بین سیستم آمریکایی و سیستم بین‌المللی SI صحبت کنیم که فکر میکنم برای خیلی از شماها یک چالش بزرگه و قطعا یکی از جلساتی هست که در آینده شما رو خیلی زیاد بهش ارجاع میدم. لینک اون جلسه رو همین الان دارید این بالا میبینید و بعد از این ویدیو ازتون دعوت میکنم که اون رو هم حتما ببینید. تا جلسه آینده، خدا نگهدار.